با سلام دوستان عزیز، امیدواریم که جور و صحتمند و سلامت باشین. متاسفانه میال یک خبر را دیدم که ما را خیلی خونجگر کرد. البته دو سه روزه که ما میبینم ترکیه را مگر راه را باز کرده، مرز را باز کرده طرف یونان و مهاجرین را، پناهجویا را همراه اتوبوس و حتی ما دیدم که همراه کشتی های جنگی، کشتی های نظامی انتقال میده در سر مرز یونان. و بعد خبر امروز را که ما در طلوع نیوز دیدم که پلیسای سر مرز یونان یا پناهجویای کوشش در سر مرز یونان رد شدن، در حالی که مرز بسته. باز اونا را امینا حتی لباسایش را لوچ کرده بود، پولایش را گرفته بود و اونا را حتی خیلی مورد آزار و اذیت قرار داد. پس در ترکیه دیپورت کرده یا در ترکیه روانه کرده بود. واقعا دیدن این رقم یک صحنه ها برای هر کس سخت است. هر کسی که این روزا را تیر کرده یا هر کسی که یک ذره بوی انسانیت داشته باشد، این چیزا را که میگیرنه واقعا دیگه زندگی سر آدم تنگ میشه، تنگ و تاریک میشه. ما اینقدر سرم درد گرفتم یالی اینقدر ناراحت شدم که دیدم که مثلا ما از دست جنگ و از دست وحشیگری و اینا فرار مونیم، ولی مایم که یک جای بهتر و اینا را پیدا کنیم. ولی در اینجا اینایی که از دم از حقوق انسانی میزنه، از دم از حقوق مهاجرین میزنه، دم از حقوق طفل و زن میزنه، ولی سلیم اینا متوسل میشه به تفنگ و متوسل میشه به زور و هم بر روی پناهجویایی که اصلا هیچ کس را نداره و هیچ چیز را نداره. این واقعا دردآوره. این یک طرف قضیه. طرف دیگه قضیه که دوستای عزیز، پناهجوی عزیز، موشمون باید کمی هوشیارانه عمل کنیم. دنیای فریب، دنیای نیرنگ است، دنیای سیاست است. بازکردن مرز ترکیه یک حربه بود، یک فریب بود، یک اردوغان یا دولت ترکیه میخواست یا میخواد از یک استفاده سیاسی ببره. اینا هیچ وقت پناهجویا رو دوست نداره، اینا هیچ وقت خواهان مهاجرین نیه، اینا هیچ وقت از مهاجرین حمایت نکرده. دمی چند وقت اخیر اینا روزانه هزاران نفر را از ترکیه دیپورت میکرد در افغانستان، هزاران پناهجوی دیگه در زندانهای ترکیه میالی زندانیه. اینا میخواست فقط از مهاجرین یک استفاده سیاسی ببره. ما در اخبار شنیدم که اردوغان میخواد در اروپا باید در دو سه روز آینده و میخواد از اروپا میخواد که بدون قید و شرط به تمام کسایی که تمام شهروندای ترکیه از این بعد ویزا بده و یک دو خواسته دیگه داره. ما یقین دارم اگه این خواسته ها برآوردش نه، خواسته های اردوغان برآوردش نه، اینمی اردوغانی که امروز مرزها را باز کرده، امروز پناهجویا را با اتوبوس و با شوق و با خوشحالی میره سر مرز، اینمی اردوغان اینمی پناهجویا را توسط پلیسا دستگیر کرده، حتی زندانی کرده و حتی دوباره پس در کشورش دیپورت مونه. اینا کلا سیاست است. ما نباید چوب سوخت چنین برای از این کشورها. دیگه گپی ما در مورد از این است که امروز ما یک ویدیو را دیدم. البته ما کارهای پلیس یونان را کاملا کار غیر انسانی میبینم. میگیم که کاملا کار غیر انسانی. حتی پلیس ساحلیش کشتی ها یا قایقای بادی را همراه تیر میزد و همراه یک دانه چوب بود که چی بود روی رقم میزد که سوراخ کنه یا هر رقم. اینا واقعا کار غیر انسانیه. ما اینا رو هیچ وقت قبول ندارم. ولی ای که ما دیدم که پناهجویا در سر مرز یونان از مو پلخو میگه که سنگ میله داخلش و را پرتاب مونه از او جور کرده بود و آتش انداز میکرد طرف پلیس یونان. در نظرم اینمی کارا درست نیست دوستای عزیز. ما خودمون از وحشیگری از این کارا فرار کردیم. کشور از ما ناامن بوده دیگه. بعد از او که از او فرار کردیم پس بایم در سر مرز این کارا را کنیم. واقعا به نظر از ما جالب نیست. لطفاً این کارا را نکن، چون اینا از این چیزا استفاده مونه در تلویزیون‌های خود، در روزنامه‌های که اینا پناهجویا اینی رقم است، اینی رقم اینا از خشونت استفاده نه در مقابل پلیس. در اینا یک چند نفر، یک چند دوتایی که واقعا اینا مهاجر دوست است، پناهجو دوست است، امونام نظرش تغییر مونه.
در 2014 2015 دیدیم که اینا چقدر از مهاجرین با دیده باز مثلا پذیرایی کرد. حتی میدیدیم که در سرگاه پر از گل است، پر از آب معدنی، لباس و اینا، ولی یالی خداشاهی در نظر از اینا تغییر کرده. مثلا اگرچه جنگل تر خوش داره، ولی خیلی کسایی که مهاجرین یا پناهجویا که ما در یک کشورها زد معلمای خود کشت، زد دخترای مردم را کشت، بالای زنای مردم تجاوز کرد، دیگه کرد. اینا اگرچه این یک خیلی خیلی تعداد کم بود، جنگل تر خوش داره، بد و خوب داره، ولی جامعه یک رقم است که یک نفر یک جای یک کار را کرد، مردم بخی کلی مردم نظرش تغییر مونه. یعنی مگزدیست یک شوم سخت کل شار روم واقعا امور رقم است. یا علی که سلیم نظر از این مردم خیلی تغییر کرده متاسفانه، مثل 2015 و 2016 نیست. و این چیز را شما زمانی مفهمین که برین زیر پستای فیسبوکی از اینا که در مورد مهاجرت نوشته، اونها رو بخونین که مردم عادی اینا چی نظر داره، چی میگه، آیا میخواد پناهجوی مهاجرین او یا نه. سلیم اکثرا چی نظر منفی داره و میگه ما دوست نداریم که مهاجری بیشتر باید. امیدواریم که دوستای عزیز از این ویدیو برداشتی بد نکنه، ولی واقعا ما و شما که میگیریم امور قمکسا رو میگیریم که اونا را اذیت مونه، سری مرد ویدیوها رو میگیرن، واقعا دل آدم خون میشه، آدم نمیتونه خود کنترل کنه. ما یک ویدیو را دو شب پیش در چینل یک یوتیوبر ایرانی علی بروکس دیدم که از یک کمپی به نام ماریانا یا چی یک در یونان از او گرفته بود. واقعا همونجا هم جای زندگی نی، یعنی همونجا خدای نخواسته که یک امی مریضی جدید باید چی کار میشه. اصلا همگی زیر پلاستیک زندگی نه، زیر چادر زندگی نه، در او هوا، در او وضعیت بهداشتی از او مردم چی رقمه دیگه. آدم تعجب مونه که اروپا کشورها از دیگه زمان داد از حقوق مهاجرین میزنه، داد از حقوق بشر میزنه، داد از حقوق زن و کودک میزنه. اینا همهش دروغه، خدا شاهد دروغه. خود در این حرفا فریب ندین، در این حرفا فریب نخرین. زمانی که اینا یک مقصد داشته باشد، پشت از این گپا یک مقصد نهفته باشد، اینا از این حرفا استفاده نه. ولی برای پناهجوی مظلوم، برای طفلی که مظلوم باشد، هیچ گونه استفاده سیاسی برای اینا نداشته باشد، اینا فقط یک حرفه، اینا هیچ چیز دیگه نیه. لطفاً از شما دوستای عزیز خواهش مونم که به خاطر استفاده سیاسی یک دو کشور جان خود در خطر انداز نکن. به خاطر که ما و شما به خاطر نبود امنیت، به خاطر که جان در خطر بوده، زندگی در خطر بوده، کشور خود رها دیم. یک رای قاچاق را، یک جان از ما و شما در کشور در خطر بود، از او بعد رای قاچاقی که کاملا 99% مرگ حتمیه اویا، و یا لیسی اون بار که مثلا مرز را ترکیه باز کرده، اینجا هم جان خود خطر اندازیم. این واقعا سخت است. لطفاً کوشش کنیم که عاقلانه تصمیم بگیرید. به نظر از ما، به نظر شخصی از ما، اروپا دیگه خیلی سخت است که مرز خود مثل 2014 2015 2016 باز کنه. و حتی اگر شما بیتین داخل یونان هم برسین، دیگه کاری تمام نشده. خیلی ها در یونان وضعیت بدتر داره، این وضعیت چی واقعا بدتر از کسایی که در ترکیه، چون ما ارتباط دارم، کسایی که در ترکیه زندگیش خوبتر از اینه که در یونان در کمپای در وضعیت دیگه. امیدواریم دوستای عزیز که از این ویدیو برداشتی بد نشنه. ما خدای نخواسته دلم تنگ نیست که پناهجویان یا مهاجرین باید، ولی ما مفهمم که شرایط چی رقم. ما دمی 1 سال 2 سالی که اینجاستم خیلی کشورها سفر کردم، ما مفهمم که اینا نظرش در مورد مهاجرین چیه. و حتی همین مهاجرینی که 2014 2015 2016 خیلی هایش تا هنوز بی سرنوشته، تا هنوز اینجا به سرنوشتی به سر مبره قبول نشده، در کمپ های بیکار، اکثریت کس مشکل روحی روانی پیدا کرده دیگه. این شرایطیه که داخل اروپا و او شرایط و او وضعیتی که در دروازه اروپا یعنی در یونان است. و خدا نشیم کسایی که در ترکیه بودن، شرایط ترکیه را اینا را کاملا با دیده باز مقایسه کن، بعد از او تصمیم بگیرین که خدای نخواسته جان خود را در خطر بندازین باین در سر مرز. و اون در او وضعیتی که ما یک طفل را دیدم، اونا را پلیس یونان را میگه حتی شلیک مونه و گاز اشکاور استفاده مونه. یک طفل ریزر دیدم که پدرش همراه مشت پشت از اون میزد، به نظرم گاز اشکاور زده، اونا میتونست تنفس کنه یا چی، و مادرش او دور از گریه کم مانده بود که زوف کنه.
واقعا هیچ داره که آدم میگرنه کاملا از زندگی ناامید میشه، کاملا به حرفایی مثل حقوق بشر، حقوق کودک، حقوق پناهجو و اینا کاملا بی باور میشه. و ما از شما عاجزانه تقاضا میکنم که به این چیزا باور نداشته باشین. این چیزایی که پشت یک استفاده سیاسی نباشد، پشت یک خرد و برد سیاسی نباشد، اینا یک نام نشسته. خدا شاهده هیچ وقت این چیزا باور نکن. فقط اولین چیز این مهمه که جان جوری خوره نگاه کن، یعنی جان خوره برای هیچ خطر انداز نکن. و در آخر خواستیم از کسایی که در اروپا یا کسایی که در آمریکا، در استرالیا میبینین دوست شیم، رفیق شیم، برادر شیم، خلاصه یک شناس شیم در مسیر راه در ترکیه یا در سر مرز 5 یورو، 10 یورو، 20 یورو، 50 یورو لطفا اونا رو کمک کن. برای از اونا خیلی ارزش داره. کسایی که حتی ما دیدم لباس نداره، اونا رو چقدر بورید آزار قرار داد، حتی پولایش رو گرفتد. واقعا اونا نیاز داره. لطفا همگی 5 یورو میتونیم، 10 یورو میتونیم، 20 یورو میتونیم به اونا کمک کنیم. اول بگیریم این روزا گذشتنیه، این روزا بالای از اونام گذشتنیه، اونام یک روز از این روز خلاصا نجات پیدا مونه. و ما و شما اگر پول داریم، اگر پول دست از ما و شما این روز بالای از ما و شما نمونه، خلاصا دنیا گذرانه. امروز اگر ما و شما دست اونا رو میگیریم، حتما اونا فراموش نمونه. از همه‌ش مزه خواهشمندیم در حد توان بتونین همراه از او دوستای عزیزی که در او وضعیت زندگی مونه داشته باشیم، یک کمک داشته باشیم. و همچنان دوستان عزیزی که در اونجا از خشونت پرهیز که کاملا کاری خوبی نیست دیگه. اینا از او فیلم ها، از او ویدیوهایی که پناهجوی سنگ پرتونه طرفی از پلیس ها آتش پرتونه، از اونها استفاده مونه. و مو یک چند نفری که لاقل حامی پناهجوی یا حامی مهاجرین هست، اما نظر از اونها هم تغییر میده. لطفا از او خشونت کامل پرهیز کن. و اگر کسایی که در ترکیه هستن، لطفا همراه دوستای سر مرز همراه از اونها تماس بگیرین، یک تصمیم عاقلانه تر بگیرین. و خصوصا کسایی که فامیلی هستن، لطفا خیلی احتیاط کن. زندگی خانم خود، زندگی بچه خود، زندگی زن و مادر خود، زندگی پدر خود در خطر انداز نکن. مرز کاملا بسته. و ما یک خبر دیگر که خیلی خطرناک شنیدم که پلیس یونان گفته بود که ما یک مانور نظامی در اون مسیر داریم، در اون مسیری که پناهجویا ما و گفته احتمالاً اونجا سلاح‌های سبوک و سنگین شلیک شونه. و این چیزا واقعا خطرناک است. اگر خدای نخواسته هر کارشونه به خدا اگر هیچ کس سنی کس رو بخونه، اگر اونمونجی صدها نفر کشتش نه، کس در قصهش نیه. یالی هیچ استفاده سیاسی برای اروپا پناهجویا نداره. اونمونجی هیچ کس در قصهش نمیشه. اونمو هیچ کس قصهش نمیشه. تا اون کسی مونه که زندگی خسته در جان خسته ده. امیدوارم که دوستای عزیز از این ویدیو برداشت بد نشنه. ما واقعا دلم جگرم خون شد، ویدیوها را دیدم، عکس‌ها را دیدم، دیگه خواستم این ویدیو را جور کنم. امیدوارم که دوستای عزیز با فامیلای خو، با دوستای خو، با رفیقای خو که در مرز است و یا در ترکیه است کمک کنین. خب دوستان عزیز، امیدوارم که خوش و خوشحال و سر حال باشین. خدا حافظ.